دولت استرالیا ده‌ها فرصت مهاجرتی برای کسانی که قصد کار، سفر و مهاجرت به این کشور را دارند ارائه می‌دهد. اگر قصد سفر، کار و یا مهاجرت به این کشور را داری و یا می‌خوای بیشتر در مورد استرالیا معلومات داشته باشی، پس حتماً به این پادکست گوش بده. حالا می‌پردازیم به فرصت‌های مهاجرت به استرالیا. مهاجرت ماهران یا Skilled Migration برنامه‌های مختلف برای مهاجرت افراد ماهر و تحصیل کرده وجود دارد. مهاجرت تحصیلی یا Student Migration امکانات بسیار خوبی برای دانشجویان بین المللی در دانشگاه‌ها و مؤسسات آموزشی وجود دارد. مهاجرت خانوادگی افراد می توانند با استفاده از برنامه‌های مهاجرت خانوادگی اعضای خانواده خود را به همراه خود به استرالیا بیاورند. مهاجرت کسب و کار یا Business Migration برای کسانی که تمایل به سرمایه‌گذاری و شروع یک کسب و کار در استرالیا را دارند، فرصت‌های مناسب وجود دارد. مهاجرت پناهندگان و پناهجویان استرالیا به عنوان یکی از کشورهای پذیرنده پناهندگان شناخته می شود. برای بررسی و اطلاعات دقیق‌تر شما می توانید به وبسایت مرکز مهاجرت استرالیا یا مشاوران مهاجرت مجرب مراجعه کنید. برنامه‌های مهاجرت ایالتی برخی ایالت‌ها در استرالیا برنامه‌های مهاجرت مستقل خود را دارند که امکانات مهاجرت به آن ایالت را برای افراد فراهم می‌کند. ویزای کاری برنامه‌های ویزای کاری برای افرادی که توانایی و مهارت‌های مورد نیاز برای کار در صنایع خاص را دارند فراهم شده است. ویزای سرمایه‌گذاری افرادی که توانایی سرمایه‌گذاری در زمینه‌های مختلف را دارند می توانند از برنامه‌های ویزای سرمایه‌گذاری بهره مند شوند. ویزای شریک زندگی افرادی که روابط خانوادگی و یا هم شریک زندگی با شهروند یا مقیم استرالیا داشته باشند ممکن است از این برنامه بهره مند شوند. مهاجرت بر اساس توافقنامه‌ها استرالیا توافقنامه‌های مهاجرتی با برخی از کشورها را امضا کرده است که افراد این کشورها می توانند از طریق این توافقنامه‌ها به استرالیا مهاجرت کنند. توجه داشته باشید که شرایط و برنامه‌های مهاجرت به تغییرات زمانی دچار می شود، بنابراین بهتر است اطلاعات را به روز رسانی کنید و از منابع رسمی بهره مند شوید. ویزای انتقال داخلی یا Regional Migration برخی ایالت‌ها و مناطق منازل روستایی و مناطق دورافتاده را ترویج کرده و برنامه‌های مهاجرت به این مناطق را ارائه می‌دهد. برنامه‌های مهاجرت انسانی برنامه‌های وجود دارد که به منظور پشتیبانی از افراد آسیب‌پذیر و نیازمند در زمینه‌های مانند پناهندگی و حقوق بشر اجرا می‌شوند. ویزای مسافرت و کار یا Working Holiday Visa برنامه‌های ویژه‌ای برای جوانان از کشورهای خاص وجود دارد که به آنها امکان مهاجرت موقت و کار در استرالیا را می‌دهد. برنامه‌های مهاجرت خودانتخابی یا Self-Sponsored Migration برخی از برنامه‌ها به افراد این امکان را می‌دهد که بدون نیاز به اسپانسری خودشان مهاجرت کنند. اطلاعات بیشتر در مورد هر یک از این برنامه‌ها و شرایط مهاجرت می توانید از سایت رسمی مرکز مهاجرت استرالیا به دست بیاورید. برنامه‌های زبانی برنامه‌های برای افرادی که تمایل به بهبود مهارت‌های زبان انگلیسی دارند و با شرکت در دوره‌های آموزش زبان به کشور مهاجرت می‌کنند. برنامه‌های پیوستن به خانواده برنامه‌هایی که به اعضای خانواده افراد مهاجر امکان می‌دهد برای زندگی با یکدیگر به استرالیا بپیوندند. ویزای حمایت از زندگی و خانواده یا Parent Visa برای افرادی که تمایل دارند والدین یا نزدیکان خود را به استرالیا دعوت کرده و حمایت مالی از آنها را به عهده بگیرد. برنامه‌های اقامت موقت برنامه‌هایی که به افراد امکان اقامت موقت در استرالیا بدون نیاز به مهارت خاص و یا تحصیلات را فراهم می‌کنند. برنامه‌های اقامت دائمی برنامه‌هایی برای افرادی که تمایل به دریافت اقامت دائمی در استرالیا را دارند و شرایط مختلف را پوشش می‌دهد. ویزای دارویی و بهداشتی
برنامه‌های برای افرادی که در زمینه‌های پزشکی و بهداشتی فعالیت می‌کنند و می‌خواهند به استرالیا مهاجرت کنند. برنامه‌های مهاجرت بر اساس وضعیت اقتصادی. استرالیا به دنبال جذب افرادی است که توانایی سهمیه‌گذاری و ایجاد ارزش اقتصادی برای کشور را داشته باشند. ویزای فرهنگی یا کالچرال ویزا. برنامه‌های برای افرادی که در زمینه هنر، فرهنگ و موارد مرتبط فعالیت دارند و می‌خواهند در استرالیا مشغول به کار شوند. ویزای ورزشی. امکان مهاجرت برای افراد حرفه‌ای یا توانمند در زمینه ورزش با برنامه‌های ویژه. برنامه‌های مهاجرت بر اساس دین. برخی از برنامه‌ها افرادی که تمایل به ادامه فعالیت‌های مربوط به دین خود در استرالیا را دارند مورد حمایت قرار می‌دهند. برنامه‌های مهاجرت بر اساس تحقیقات و توسعه. برای افرادی که تخصص در زمینه تحقیقات علمی و توسعه دارند فرصت‌های مهاجرت وجود دارد. ویزای آموزش و پژوهش یا Research and Training ویزا. برای افرادی که می‌خواهند در زمینه تحقیقات و آموزش در استرالیا فعالیت کنند. برنامه‌های مهاجرت بر اساس تجربه کاری. افرادی که تجربه کاری معتبر در حوزه‌های خاص دارند می‌توانند از برنامه‌های مهاجرت مرتبط با تجربه کاری بهره مند شوند. برنامه‌های مهاجرت به عنوان کارمند حاکمیتی. برای افرادی که مایل به فعالیت در حوزه‌های دولتی و حاکمیتی استرالیا هستند. برنامه‌های توسعه شغلی مناطق یا Regional Development Programs. برنامه‌هایی که به توسعه مناطق دورافتاده کمک می‌کند و فرصت‌های مهاجرت به این مناطق را ایجاد می‌کند. هر کدام از این برنامه‌ها شرایط و الزامات خود را دارند، بنابراین قبل از تصمیم گیری به دقت شرایط هر برنامه را بررسی کرده و از منابع رسمی اطلاعات بروز به دست آورید. برنامه‌های مهاجرت بر اساس همکاری‌های بین‌المللی. برای افرادی که در پروژه‌ها و همکاری‌های بین‌المللی شرکت کردند و می‌خواهند به استرالیا مهاجرت کنند. برنامه‌های مهاجرت به عنوان متخصصین هنر و فرهنگ. برای هنرمندان، نویسندگان و افراد فعال در زمینه‌های فرهنگی. ویزای تجاری و کاری. برنامه‌های برای کسب و کارها و سرمایه‌گذاری‌هایی که می‌خواهند در استرالیا فعالیت داشته باشند. برنامه‌های مهاجرت بر اساس موقعیت‌های اجتماعی. برنامه‌هایی که به افراد با وضعیت‌های اجتماعی خاص اجازه مهاجرت به استرالیا را می‌دهد. برنامه‌های مهاجرت بر اساس توانمندی‌های خاص. افرادی که تخصص و مهارت‌های خاصی در زمینه‌های مانند فناوری، علوم و مهندسی دارند، ممکن است از برنامه‌های خاص برای مهاجرت استفاده کنند. برنامه‌های حمایت از کارآفرینی و نوآوری. افرادی که می‌خواهند کارآفرینی کنند یا در زمینه‌های نوآوری فعالیت داشته باشند، ممکن است از برنامه‌های خاص مهاجرت بهره مند شوند. برنامه‌های تسهیل مهاجرت دانشجویان بین‌المللی. برنامه‌های مهاجرتی مختص دانشجویان بین‌المللی که می‌خواهند پس از تحصیل در استرالیا بمانند و در آنجا حرفه خود را شروع کنند. این تنوع برنامه‌های مهاجرت افراد را قادر می‌سازد تا بر اساس مهارت‌ها، توانایی‌ها و شرایط خاص گزینه‌های متنوعی برای آغاز زندگی در استرالیا را داشته باشند. از شنوندگان پادکست ما برای گوش دادن به این اپیزود پادکست تشکر می‌کنیم. ما را دنبال کنید تا در اپیزودهای بعدی به بررسی‌های مختلف پرداخته و داستان‌های جذاب را برایتان تعریف کنیم.